به نام خدا، زهرا ریاحی‌زاده هستم، دانشجوی رشته پرستاری از دانشکده علوم پزشکی ساوه. در این ویدیو قصد دارم آموزش‌هایی رو در زمینه خودمراقبتی در بیماران نارسایی قلبی ارائه بدم. نارسایی قلبی به دلیل عدم توانایی قلب در پمپاژ کافی خون برای رفع نیاز بافت‌ها به اکسیژن و مواد مغذی ایجاد میشه که دارای علائمی از قبیل تنگی نفس به هنگام دراز کشیدن و تنگی نفس حمله‌ای شبانه، بی‌اشتهایی، تهوع، سرفه خشک یا مرطوب، وجود خلط کف‌آلود و گاهی صورتی رنگ، خستگی، اضطراب، تعریق، بیقراری، سیاه شدن لب‌ها و ناخن‌ها، پوست سرد و رنگ پریده هستش. همچنین ورم دست‌ها و پاها که به صورت گوده‌گذار است و افزایش وزن به علت تجمع مایع در بدن. در مرحله حاد بیماری این بیماران باید در طول روز استراحت کافی داشته باشند و در زمان استراحت برای کاهش تنگی نفس بهتره که پوزیشن نیمه نشسته داشته باشند. در صورتی که در حالت درازکش دچار تنگی نفس میشن بهتره لبه تخت بنشینن و پاهای خودشون رو آویزون روی صندلی قرار بدن و دستها و سر خودشون رو روی میز بالای تخت قرار بدن. پس از بهتر شدن بیماری فعالیت خودشون رو به آهستگی و با کمک دیگران شروع کنن و کم کم اون رو افزایش بدن. برای جلوگیری از سرگیجه به آهستگی تغییر وضعیت بدن و از حالت نشسته به ایستاده در بیان. با توجه به شرایط فعالیت خودشون رو افزایش بدن. از قرار گرفتن در معرض هوای خیلی سرد یا گرم خودداری کنن و در هوای سرد روی بینی و دهان خودشون رو با شال گردن بپوشونن و لباس گرم و مناسب بپوشن. و همچنین بهتره فعالیت خودشون رو در موقعی از روز که هوا معتدل هستش انجام بدن. توصیه میشه در غذای خودشون از نمک کمتری استفاده کنن. از مصرف غذاهای کنسرو شده، سوسیس، همبرگر و ترشی و انواع سس‌ها خودداری کنن. وزن و فشار خون خودشون رو روزانه کنترل کنن. به صورت دوره‌ای جهت اندازه‌گیری سدیم و پتاسیم خون به پزشک مراجعه کرده و آزمایش انجام بدن. از حمام کردن با آب داغ خودداری کنن. از مصرف مواد محرک مانند قهوه، مواد حاوی کافئین، الکل و سیگار خودداری کنند. بسته وضعیت خود و با نظر پزشک محدودیت مصرف مایعات رو رعایت کنند. توصیه میشه برای جلوگیری از عفونت‌های تنفسی از رفتن به مکان‌های آلوده و شلوغ و تماس با افراد عفونی خودداری کنند. در صورت مصرف داروهای ادرارآور این داروها را در ابتدای صبح مصرف کنند. جهت بررسی حجم مایعات بدن هر روز صبح در 1 ساعت مشخص پس از تخلیه مثانه وزن خودشون رو کنترل و یادداشت کنند و هر گونه افزایش وزن ناگهانی رو گزارش بدن. بسته به نوع داروی ادرارآوری که مصرف می‌کنند ممکنه یک رژیم غذایی با پتاسیم کم یا زیاد به اونها توصیه بشه. برای مثال در مواقع استفاده از داروهایی مثل فوروزماید یا همون لازیکس به دلیل اینکه این دارو دفع کننده پتاسیم از بدن هستش به بیمار رژیم پرپتاسیم توصیه میشه، در حالی که در استفاده از داروهایی که نگهدارنده پتاسیم هستن مانند تریامترن، آمیلووراید و اسپیرونولاکتون مواد غذایی با پتاسیم بالا به بیمار توصیه میشه. مواد غذایی که حاوی پتاسیم زیادی هستند شامل موز، مرکبات، سبزیجات برگدار سبز، گوجه فرنگی، خرما، زردآلو، هلو، انجیر و غذاهای دریایی هستند. با سپاس از توجه شما.